دیروز یه طلاق تو داده، دومیشو الان میده. هوری من طلاق جمال ساعت بابام از وقتی که رفته همیشه به یادش نگاش میکنه. جمال چی داری میگی تو؟ شامیر هوری رو با تیر زده مادر. جمال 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 نیسار بردار یه سر داره زنگ میزنه. بردار ببین چی میگه. خودت جوابشو بده. الو. آره قیصر، عموت الان خوابیده، حالش اصلا خوب نیست. نه من نمیتونم بیدارش کنم. به من بگو چی شده. چه خبری؟ چی داری میگی تو؟ چی شده؟ یعنی چی؟ الان میام. این ساعتو دستت کن جمال. فقط خیلی مراقبش باش. ساعت بابامه. از وقتی که رفته همیشه به یادش نگاش میکنم.
میدونی وقتی بابام داشت میرفت چی بهم گفت؟ اگه یه وقت زندگیت سخت شد یادت باشه همونطوری که روز راحتت رفته روز سختیت هم میگذره. مادر جان، مادر جان، مادر جان. چی شده ربیه؟ چرا داد میزنی؟ شما شامی رو برای این فرستادی مادر که بره همچین کاری بکنه؟ مادر جان درست میگفت. شما فتنه به پای کردی. همه فتنه ها زیر سر شماست. چرا اینقدر حرف مفت میزنی؟ بگو شاهمیر چی شده؟ حرف بزن. شاهمیر چی شده؟ شاهمیر هوری رو با تیر زده مادر جان. مزخرف میگی؟ هم به هوری شلیک کرده هم به یکی از دوستاش. چی شده؟ بهش شلیک کردم. کی شلیک کرده؟ کجا؟ به تو چه دختر؟ مگه تو خبرنگاری؟ برو به کارت برس. وایسا اینجا. قربان این اسلحه رو ازش گرفتیم. اون یکی کجاست؟ اون یکی داره با ماشینش میاد. یه مامورم گذاشتم کنارش. بشونش اینجا. بشین ببینم. فائزه تو رو خدا بذار برم. مگه دیوونه شدی؟ فائزه ولم کن. به بذار بدبختی از برم سرپرستار داخل. خواستم ازت فائزه، شکایت خواهش نکنه. میکنم برام مهم نیست، فقط میخوام برم ببین داخل. اگه خودت هم بکشی اونا نمیذارن تو بری داخل. دکتر لطیفی دستور داده، مگه نمیشناسیش؟ فائزه تو رو به هر چی میپرستی منو ببر تو. آخه اگه داخلم بری به جز گریه و زاری میخوای چی کار کنی؟ آقا لطفاً شما همینجا منتظر بمونید. من برم ببینم چی شده. باشه. مریم آخه چی شده؟ چه خبر شده؟ نمیدونم خاله. اینا رفتن با هم دیگه حرف بزنن و
بله قربان. به موقع دستگیرش کردیم قربان. تفنگ دستش بود و کنار پارک نشسته بود زمین. پرونده قتلش رو به جریان انداختیم. دختره و پسره توی پارک بودن و این بهشون شلیک کرده. 6 تا گلوله شلیک کرده قربان. شواهد که داره اینو میگه. بله قربان. فرستادیمشون بیمارستان. متشکرم. اون پسره چطوره؟ کدوم پسره؟ همون که باهاش بود. اوه، فکر کنم فوت شد. نشد نجاتش بدی. شفیع مگه میشه؟ مریم ببینم تو اونجا چی کار داشتی؟ رفتم جلوشونو بگیرم. پس چرا کاری نکردی؟ دیگه زده بودشون. دیر شد. اون موضوع رو بهت گفته بود؟ نه. خودم فهمیدم. چند روزی خیلی عصبی بود. چطور از پارک سر در آوردی؟ جواب درست بده. دوتایی خونه نشسته بودیم. گوشیش زنگ خورد. فکر کنم جاسوس داشت. اینم تفنگشو برداشت و زد بیرون. من دنبالش کردم. وقتی رسیدم رفته بود. دیگه رفتم ماشینو در آوردم. برای همینم دیر شد. بعد اون یکی پسره که بود؟ نمیدونم. حتما دوست پسر دختره بوده. برای همینم بزنش شلیک کرده. حالا کی هست؟ منظورم اینه که یه دوست آشنایی، یه فامیلی چیزی. نمیشناسمش. آره، اینو میدونم که دوست صمیمی اون دختره بود. انگار تو دانشگاه هم کلاسی بودن. اینم سر همین باهاش دعوا کرد. دختر هم رفت خونه باباش. یعنی با شوهرش قهر کرد. من حرف زدم. خانواده اونم رفتن. اینم سعیشو کرد. ولی قبول نکرد. بهش گفتم ولش کن. خودتو بکش کنار. ولی خودتونم مردین. خوب میدونین وقتی یه مرد عصبانی بشه چی کار میکنه. خانواده دختر چی؟ اونا کجا؟ منم. من همه کارای اون دخترم. دختر عموی منه. خودم علیه برادرم شکایت میکنم. باشه. بهت نگفتم؟ قبول نکردی. گفتم وقتی سگو ول کنی گاز میگیره. شفیع تو رو خدا فقط دعا کن. ولش نمی کنم، زندش نمیذارم. آقا شفیع، خب گلوله رو
در آوردن. یکی تو شونه بوده و یکی هم بغل شش اصابت کرده بوده. شانس آورده که یکی از بهترین جراح رو تو بیمارستان داشتی. دکتر لطیفی هستن. من باهاشون حرف زدم و عملم ایشون انجام دادن. کاری اهدای خون دارو هم انجام شده. شما اصلا نگران نباشین، فقط دعا کنین. دکتر، هر طور شده باید دخترم زنده بمونه. نباید بلایی سرش بیاد. هر کاری لازم باشه انجام میدم. آقا، مرگ و میر و زندگی دست خداست. شما فقط دعا کنین. جراح ما هم داره تلاششو میکنه. این عمل هنوز خیلی کار داره. اگه بخواین میتونین تو دفتر من بشین. نه ما همینجاییم. اگه مشکلی نیست من یه جلسه کوتاه دارم. اجازه مرخصی میدین؟ بله بفرمایید. دکتر، اون پسره چطوره؟ کدوم پسره؟ همون که باهاش بود. اوه، فکر کنم فوت شد. نشد نجاتش بدی. شفی، مگه میشه؟ مریم، جمال، فائز جمال. شفی، آروم باش، خودتو کنترل. جمال، چی شد؟ پسر فوت شد؟ ببینم اونجا کس و کاری داره یا نه؟ هیچ کس؟ خوب گشتینش؟ کارت ملی، آدرسی؟ هیچی؟ خب باشه، جنازه‌شو ببرین سردخونه. ببینم دختره چی شد؟ داره عمل میشه؟ ها؟ کی؟ دختر کی؟ مطمئنی؟ نه تو نمیخواد حرفی بزنی. من خودم میام اونجا. همه چی درست میشه. نگران نباش. تو به خاطر غیرتت آدم کشتی. مجازات نمیشی. ببین، اینم که الان اینجایی باعث عزتته. خدا به همه این عزتو بده. های، بله قربان. کی گفته این اینجا بشینه؟ ببرش داخل. این یکی هم مراقبش باش. نذار بره بیرون. باشه؟ بله قربان. جناب سرهنگ، برای چی منو نگه داشتین؟ من خودم شاکیم. تو عموت نماینده است؟ محمد شفی؟ بله. تو فعلا همینجا باش. بعدم میام باهات صحبت میکنم. باید برم بیمارستان پیششون. اول من میرم بیمارستان، بعدش تو پا میشی میری. درست شد؟ پاشو ببینم. صاف وایسا. یا اینجا.
سلام قربان. سلام سرکار. من شاه جهانم، مأمور این پرونده. قربان، این وظیفه به من محول شده و نیروهای من به موقع مجرم رو دستگیرش کردن، اونم همراه با یه اسلحه. برادرش هم همراهش بوده. هی، اسمش چی بود اون؟ قیصر خان قربان. قیصر، بله قربان. قربان، اون میگه که تا اونجا مجرم رو داشته تعقیبش میکرده تا جلوشو بگیره، ولی انگار دیر شده بوده و نتونسته جلوی اونو بگیره. قربان، اون میگه که شما عموش هستی، درسته؟ باهاتون فامیله؟ وضعیت داخل چطوره قربان؟ فقط دعا کنید. پسری که قربان فوت شده، اگه امری هست بفرمایید. شاهمیر چیزی گفته؟ نه قربان، هیچ حرفی نزده، ساکته. قربان، قیصرم دستگیر کردیم دیگه، هر طور شما بفرمایید. من الان فقط دارم برای نجات دخترم دعا میکنم. فکرامو میکنم و خبر میدم. بله قربان. این قربان شماره تماس منه، اگه نیاز شد بفرمایید، من در خدمتم. اگه نیازی شد خودم با رئیستون صحبت میکنم. چشم قربان، ممنونم. وایسید، تو رسانه ها خبرش پخش نشه. نمیرسه قربان. ممنونم. بریم آقا. ببینم گزارششو گرفتیم؟ بله قربان. قربان 3 تا گلوله خورده، یکی تو گردنش، یکی به شونش، یکی هم به شکمش. کی شکایت داره؟ مریم فرناندس. این کی هست؟ ایشون قربان. اینو میشناسیش؟ بله آقا. چه نسبتی داریم؟ اون دوستمه. آفرین به تو، پسرباز تیری. نه آقا. خانواده‌اش کجان؟ یه مادر داره که تو روستاست. بهش گفتی که پسرش دست گلی به آب داده؟ نه. شماره تلفن و آدرسش رو یادداشت کن. قربان، ایشون میگه که جنازه رو تحویلشون بدیم. برید بگید مادرش بیاد. نه آقا، مادرش خیلی پیره، از روستا تا اینجا میمیره. اون نمیتونه بیاد. لطفا جنازه رو به من بدین. جنازه رو فقط به فامیلاش تحویل میدیم، نه به دوست دخترش. آقا خواهش میکنم یکم منو درک کنی. وردار ببرش تو سردخونه. چشم قربان. آقا یه لحظه وایسی. چی تو گوشش خوندی و فرستادیش؟ چرا حرف نمیزنی؟ میگم چی بهش یاد دادی و فرستادیش؟ ببین، میخوای با این سنم رو دست بلند کنم؟ چی کار میکنی؟ مادر جان تو رو خدا. به خدا قسم برام مهم نیست، نه سن این نه سن خودم. مامان خب یه چیزی بگی، یه جوابی بدی. شما به شاهمیر اجازه دادین که بره، خب معلومه به شما هم شک میکنن دیگه.
من شاهمیر رو فرستادم که هوری رو زنده کنه. بهش نفس بده، نه اینکه جونشو بگیره. خدا رو شکر عمل موفقیت آمیز بود، ولی شماها باید یه مقدار دیگه ای صبر بکنی. بیمار تا 24 ساعت شرایطش خاصه. ببخشید. دروغ میگه، زر مفت میزنه. خودش میدونست شاهمیر برای چی داره میره. به جون شاهمیرم قسم نه. انقدر یادش ندادی بتونه یه سوسکو بکشه. بعد چطوری رفته آدم کشته؟ مادر جان، غیرت خونشو به جوش آورده و کشته. هوری با اون پسر خیلی دوست بوده. ممکنه شاهمیر عصبانی شده و همچین کاری کرده. تو نظراتتو برای خودت نگه دار. میخوام از این بپرسم، زبیده درست بگو ببینم، سر این داستان کجاست؟ اصلا شما از چی عصبانی هستین؟ شما که باید خوشحال باشین، چون شما از این مردا خوشت میاد که خودش هر قدرم بی غیرتی کنه ولی زنشو به اسم غیرت میکنه تو گور. خب به من میگفتی، بعد میدیدی چه بلایی سرش میآوردم. الان منو بیچاره کردی که تقاص بگیری؟ من خوب میدونم از روز اولم راضی به این ازدواج نبودی. خودت خوب میدونستی که پسرت سرش با یکی دیگه گرمه. گذاشتی هر کاری میخواد بکنه تا اینکه منو کوچیک کنی، تا التماس مردمو کنم. غیرتی که پسرت نشون داده باعث خفت منه. من دختره رو میذاشتم رو سرم دیگه، نه؟ الان سر من باید خم باشه. آبرو برام نذاشتی. حالا اگه این دخترم با یکی روحم ریخته بود راهش این نبود. یه جنجالی پیش مادر و پدرش را مینداختیم که دیگه نتونن سرشونو بالا بگیرن. برا شاهمیرمونی که میخواست و میگرفتیم و اون وقت هوری هم مینداختیم به دست و پاش. 3 بار طلاق و میگفت و همینجا تو همین خونه چالش میکردیم. تو الان به جای اون منو اینجا چال کردی تا مجبور شم به تک تک طایفم جواب پس بدم که چرا از پس یه دختر بر نیومدم. زیر گوش من داشت ول میچرخید برای اینکه منو خار و خفیف کنی. حتی یه ذره پیش خودت فکر نکردی که پسرت داره چه غلطی میکنه. شفی سر مرگ دخترش آروم نمیشینه. فکر کردی که چه بلایی سر شاهمیر میاره؟ مادر جان، هوری هنوز زنده است. قیصر میگفت شاید نجات پیدا کنه. چی میگی؟ برو دعا کن که اون زودتر بمیره. غیرت میگه که هر دوشون حتما باید بمیرن. اگه نجات پیدا کنه خونوادش پا میشن میان اینجا خیر ما رو میگیرن. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.